سلام، من علی بندری هستم و این اپیزود 117 پادکست بی پلاسه. اپیزود 117 وسط تیر 1405 منتشر میشه. طبق روال اپیزودهای اخیر، همزمان با اینکه پادکست میاد توی اپ‌های پادکست، یک نسخه تصویری هم داریم ازش منتشر میکنیم در کانال یوتیوب بی پلاس. برای شما که در یوتیوب دارید این رو میبینید، این تصویر ضبط کردن پادکست، این یه ویدیوی معمول یوتیوب نیست. برای همینم بیشتر طول ویدیو من دارم به متنم نگاه میکنم، به دوربین نگاه نمیکنم. ویدیوهای شبیه این رو توی پلیلیست پادکست میتونید توی یوتیوب ببینید. اینها دیگه اپیزودهای پادکست دیگه، لابلای ویدیوهای معمولی که داریم در هفته ها منتشر میکنیم، اینها رو هم داریم اینجا. موضوع این اپیزود کتابیه به نام The Mattering Instinct، غریزه مهم بودن. How our deepest longing drives us and divides us. اسمش یه مقداری غریبه است ولی حرفش راستش خیلی آشناست. هم خیلی آشنا، هم خیلی قابل فهم، هم خیلی راست کار ماست. تو این پازل هایی که ما یکی یکی و قطعه داریم توی بی پلاس روشون کار میکنیم، کامل میکنیم، کنجکاوی میکنیم، میایم جلو، یکیشون هم اینه که خودمون رو بهتر بشناسیم، سر از کار انسان در بیاریم. نویسنده این کتاب خانم ربکا گولدستین میگه که من یه تیکه مهمی از این پازل رو براتون پیدا کردم. میگه من از دنیای فلسفه آمدم و یه چیزی آوردم که هم این چیزی رو که ما هستیم توضیح میده، هم اگر بخوایم که بهتر زندگی کنیم، بخوایم دنیای بهتری بسازیم، بهمون ایده میده براش. اسمش رو خودش گذاشته The Mattering Instinct. Mattering یعنی to matter، to مهم بودن، و میگه این یه غریزه‌ایه در ما که ما میخوایم مهم باشیم. این اصلا چیز غریزیه. حالا توی کتاب بیشتر باز میکنیم. بسیار به نظرم حرفش جالبه. با 2 یادآوری. یکی این که مثل همیشه این چیزی که اینجا میشنوین همه کتاب نیست، جایگزین کتاب خوندن نیست، بهترین کار خوندن کتابه. این یک معرفی از کتاب. معرفی هم از کانال بنده و عباس سیده این رد میشه. ماییم که شما دارید برداشتمون رو از کتاب اینجا میشنوید. اصل حرف طبیعتاً در خود کتابه. امید ما، هدف ما اینه که شما اگر که اینجا چیزی که شنیدید براتون جالب بود، طبعاً برید کتاب رو ببینید، کتاب رو بخونید و اونجا با حرفای نویسنده آشناتر بشید. این یکی. 2 همین که دم شما گرم که پشتیبان پادکست هستید. ما تو این 9 سالم از جمله به کمک همین پشتیبانی ها بوده که تونستیم این کار رو ادامه بدیم و این کار رو رشد بدیم. برای آینده هم امیدمون و برنامه‌مون از جمله به همینه. گوش کردن پادکست همیشه رایگان بوده، همیشه رایگانه، ولی ما بسیار بسیار ممنون و منتگزار کسایی هستیم که این کار داوطلبانه رو انجام میدن و پشتیبانی مالی میکنن از پادکست. هم توی سایت bpluspodcast.com هست راهش، هم توی خود یوتیوب اگر دارید اونجا میبینید سوپر تانکس هست، میتونید عضو کانال بشید. ممبرشیپ داریم. بعد حالا یک سری هم چیزایی هم داریم که فقط برای ممبراست یا زودتر برای ممبرها منتشر میشه، ولی خلاصه اونم یه راه پشتیبانیه و ما رو هم بسیار بسیار مفتخر و امیدوار میکنه اون کار. دمتون گرم. دیگه بریم سراغ خود کتاب The Mattering Instinct، غریزه مهم بودن. داستان رو با یک حس آشنای خیلی ناخوشایندی شروع کنیم. شما یه روز صبح بیدار میشی، همون تو تخت که هنوز هستی، خسته‌ای، کوفته‌ای، به ضرب و زور خودتو میکشی بیرون و شروع میکنی به کار کردن و 2 ایمیلی میزنی و 4 تسکایی که توی لیستت بوده انجام میدی اینا، ولی این خستگی هنوز تو هستی. یه چیزی انگار تمام روز افتاده رود و لختت کرده، سنگینت کرده. کاراتو انجام میدی ولی واقعاً به زور، و این چیزی که افتاده روت یه حسی از بیفایدگی، از اینکه حالا که چی، همه این کارا اصلا به درد کی میخوره. واقعاً کسی پروای اینو داره که من این کارو کردم نکردم، هستم نیستم، میام نمیام؟
اصلا چه اهمیتی دارم من اینجا واقعا، کلا من چه اهمیتی دارم. به این حس اسمای مختلفی هم دادیم، واقعا به شکل‌های مختلفی هم بروز میکنه. فرسودگی، خستگی، کم آوردن بهش میگیم، برن‌اوت بهش میگیم، احساس تنهایی بهش میگیم، به صورت افسردگی خودش رو نشون میده و زیاد که میشه آدما تو جامعه دیگه همدیگه رو نمیفهمن. آدمای زیادی که این حالو دارن خیلیاشون پرخاشی میشن، بعضیا اینا رو میبرن توی عوارض قطبی شدن جامعه. شاید خیلی غلط هم نباشه، ولی کتابی که امروز داریم میخونیم یه حرف تازه ای میزنه، یه جور جدیدی میبینه این داستان تکراری رو. ما هم واقعا همین خراب یه جور جدیدی دیدن چیزای تکراری هستیم. بر همین کتابا رو که گفتیم این راست کار ماست، این واقعا راست کار بی پلاسه. یه موضوع تکراری، یک دغدغه عمومی، ولی یه نگاه تازه. بریم سراغ این. خانم ربکا گولدستین درباره این صحبت میکنه که زیر همه این اسما، زیر همه این گرفتاری که گفتیم، یک چیز واحدی هست، یک بحرانی هست به اسم بحران مهم بودن، اهمیت داشتن. این حس که زندگی من اون طوری که باید به حساب نمیاد، من مهم نیستم، انگار اون اهمیتی رو که باید ندارم. داستان رو ایشون در این میبینه، مغز مشکل رو اینجا میبینه. بعد این حس فقط هم مال یه روز بد یه آدمای کمی نیست، خیلی مشترکه، خیلی تکراریه، خیلی حتی اگه درباره‌اش صحبت نکنن به نظر میرسه که دارن باهاش کشتی میگیرن. کمتر و بیشتر یه روزایی یا یه خیلی روزایی این حال رو داشتن و دارن، یعنی به هر حال خیلیا این کشتیه رو باید بگیرن. و شگفت انگیز این که در شرایطی، در دنیایی این حال نامساعد سنگین فراگیر انقدر گسترده شده که قاعدتاً باید بهترین زمانه ها باشه. حالا ما ممکنه بعضی خاص خودمون رو ببینیم و فکر کنیم که خب اصلا این چه حرفیه، یعنی چی بهترین زمانه ها، مگه از این بدتر هم وجود داشته؟ ولی این کتاب که درباره ما نوشته نشده، که کتاب داره درباره یک عارضه فراگیری حرف میزنه که هست، وجود داره، فراگیرم هست، کلی آدم هم گرفتارشن در زمانه‌ای که اوضاع حداقلش اینه که از گذشته بدتر نیست. کلی آمار و نمودار و مطالعه و اینا هست، خیلی هاشو خودمونم همینجا درباره‌اش صحبت کردیم که نشون میده اوضاع خیلی بهتر از قبله، خیلی بهتر از قبل شده و به نظر میرسه که در آینده هم این روندا ادامه خواهد داشت و بهتر از گذشته و بهتر از امروز خواهد شد. پس توی یه همچین وضعیت این حسه چیه؟ جواب ایشون اینه که این مال این داستان احساس مهم بودنه. مهم بودن نه از بقیه مهمتر بودن، متمایز بودن، نه لزوما به اون معنی نیست. مهم بودن یعنی کلن یک محلی از اعراب داشتن، کلن یه اهمیتی داشتن. میگه اون احساس بختکی که میکنی روت افتاده به خاطر اینه که به نظرت میاد که اهمیت نداری، بود و نبودت همچی خیلی فرقی هم نداره. این حرفیه که این کتاب میخواد باز کنه و بشکافه و بحثش کنه. این اهمیت داشتن خیلی حس عجیبی هم هست دیگه. ببین دیدی وقتایی تصویر خودتو وسط یه جمعیتی میبینی، یه خودت که اون وسطی واسه خودت مهم میشه جا میخوری. مثلا وسط شهر توی پیاده‌روی شلوغی داری با عجله راه میری، سرت شلوغه، یه سر تو گوشی موبایل صدا میاد، همه ذهنت پره، کلی کار باید بکنی و اینا. بعد یهو از جلو ویترین مغازه‌ای رد میشی، میبینی مثلا یه کسی تصویرش اونجاست که مضطرب، اخم کرده، نگران و اینا. بعد یه خورده جلوتر میفهمی که اون تصویر خودته، خودتو دیدی. یا مثلا توی فروشگاهایی که دوربین دارن، مثلا یهو خودتو تو مانیتور میبینی لای آدمای دیگه. یه لحظه کوتاه گیج کننده‌ایه، برای چند ثانیه یه کسی هستی مثل بقیه توی خیابونا، بعد دوباره برمیگردی به این حس عجیب که نه یه کسی مثل بقیه نیست، این منم، این خود منم. ما این شکافه رو معمولا نمیبینیم، ولی یه لحظه اگه اینو بازش کنیم از توش یه سوال مهمی در میاد. منم یکیم مثل همه آدمای روی زمین، لای این آدما قابل تشخیص نیستم، حتی در نگاه اول برای خودم هم ممکنه متمایز نباشم، ولی واسه خودم خیلی مهمم. من فکر میکنم که اهمیت دارم، فکر میکنم همین که زندم کافی نیست.
یه صدایی در من هست که میگه که یه چیزایی بیشتر از فقط زنده بودن هست، یه کار دیگه‌ای باید بکنی. این از کجا میاد؟ این اصلا این چه چیزیه که ما داریم؟ این مال آدم هاست، فقط مال موجودات زنده است؟ اگه مال آدم هاست از کجا میاد؟ چرا اینطوری فکر میکنیم؟ و اصلا اینطوری که فکر میکنیم یعنی چی؟ اینطوری که فکر میکنیم در واقع یعنی اصلا چطوری فکر میکنیم؟ یه خورده اینو بازش کنیم. میگه که توی همه موجودات زنده یه نسخه ابتدایی از این مهم بودن هست. یعنی از زاویه زیست شناسی که نگاه کنی همه چی اتفاقا خیلی سرراسته، ساده نیست ولی سرراسته. هر موجود زنده‌ای خیلی ساده میخواد درد نکشه، میخواد نمیره، میخواد غذا گیرش بیاد، میخواد جفتگیری کنه، میخواد ژن‌هاشو به نسل بعد منتقل کنه. همون داستان داروینیه. مرغ هوا و ماهی دریا همه همینو میخوان. اون علفی هم که از درز سنگ کف پیاده رو داره جون میکنه خودشو بکشه بالا، اونم همینو میخواد. توی کد بیولوژیک همه ما، همه موجودات زنده همین هست. نویسنده اسم اینو میذاره خود مهم بودن، سلف ماترینگ. یک ویژگی عمیق حیات. میگه هر موجودی بر خودش مهمه. حشره بر خودش مهمه، گیاه بر خودش مهمه، گنجیش واسه خودش مهمه. در یک سطح ابتدایی همه انگار دارن میگن که بمون و بجنگ و خودتو حفظ کن و اینجور چیزا. بعد میگه انسان‌ها یه لایه اضافه‌ای دارن روی این که بقیه حیوانات ندارن. اونم این که میتونن یه قدم فاصله بگیرن، یه قدم برن عقب، بگن که آقا درسته شما واسه خودت مهمی، ولی به چه مناسبت؟ برای چی مهمی؟ این توجیه داره این اهمیتی که فکر میکنی داری یا نداره؟ یا باید یه کاری بکنی که اهمیت داشته باشه؟ این فاصله گرفتن، این سوال قضاوت دار، این میگه مختص انسان هاست. یعنی برای آدما این که در نظر خودمون مهم باشیم کافی نیست. میخوایم که این دلیل داشته باشه که در نتیجه بیرون از ذهن خودمونم مهم باشیم. اسم این رو میذاره غریزه مهم بودن، The Mattering Instinct. میگه که ما چیزایی هستیم که میخوایم چیزی باشیم. We are matters who want to matter. ما این غریزه رو داریم که توی ما از ما میپرسه که چی کار باید بکنی که بودنت بیارزه. باید بری مثلا دنبال قدرت، باید بری دنبال این که به دیگران خدمت کنی، باید یک اثر هنری خلق کنی، باید کشفی کنی، باید خانواده‌ای بسازی، باید رضای خدای متعال رو به دست بیاری، باید زندگیت رو بکنی اثر هنری، باید هویتت رو به یک چیز بزرگتری پیوند بزنی، به جنبشی، به ملتی، به خود واقعیت گره بزنی. چیه واقعاً؟ این که کارمو دارم واسه آرامای دور و برم درست انجام میدم کافیه یا نه کارهای دیگه باید بکنی که بیارزه به بودنت؟ و این سوال جوابا اینا بی حساب کتاب نیست، اینا رندوم نگفتیم، اینا چند تا الگوی اصلی میشه پیدا کرد و اینا رو توی چند تا الگوی اصلی طبقه بندی کرد. حالا جلوتر درباره‌اش صحبت میکنیم. و میگه این میل یک اجبار غیر داروینیه. این یه چیزیه که فقط ما داریم و اینقدر هم چیز قویه که بعضیا کل زندگیشون رو میذارن پاش، یعنی آدمایی ارزشمندترین چیزی رو که دارن که زندگیشون باشه میذارن پای همین که بر اون چیزی که فکر میکنن اهمیت داره رو بتونن انجام بدن، که بتونن اهمیت داشته باشن. اصلا چیزی پدیده شهادت میگه معنیش همینه. این که یک مثل سقراطی، این که مثل ژان دارکی، این که مثل عین القضات همدانی، اینا میگن ما همینو دارن میگن دیگه، میگن ما یه مشت ماده نیستیم که میخوایم فقط زنده بمونیم، ما میخوایم اهمیتی داشته باشیم و انقدر برامون اون مهمه که جونمون رو حاضرین به خاطرش بدیم. یعنی همون غریزه ازش انتظار چی داریم؟ انتظار داریم که بگه که به هر قیمتی شده زنده بمون. ولی اینجا غریزه یه حرف عجیبی میزنه، یا یه غریزه دیگه میاد یه حرف عجیبی میزنه، میگه اگه قرار بی اهمیت زنده بمونی اصلا زنده نباش. این غریزه خیلی چیز جالبیه. این انگار اون دوستیه که رشته‌ای بر گردن ما افکنده و میکشد هر جا که خاطرخواه اوست. خیلی جاها اینه که داره ما رو میبره. در نکته مهم این که اگر خوب دقت بکنیم میبینیم که همین غریزه است که باعث میشه مسیرهای زندگی ما انقدر متنوع باشه، انقدر با هم دیگه فرق بکنه. یعنی چی؟ یعنی همونطوری که ما یه غریزه زبان داریم که در همه گونه ما هست، ولی
ده‌ها، صدها، هزاران زبان مختلف درست شده. این هم یه غریزه اهمیت هست، غریزه مهم بودن هست، ولی معنیش نیست که خروجیش یکیه. خروجیش میشه ده‌ها، صدها، هزارها، میلیون‌ها زندگی مختلف، سبک زندگی مختلف، آرمان مختلف، شغل مختلف، پروژه زندگی مختلف. همه از همون غریزه میان ولی خروجیاشون با هم فرق میکنه. و البته درست همونطور که برای فهمیدن زبانهای مختلف ترجمه باید بکنیم، یعنی یه کاری باید بکنیم یه چیزی که از این زبونه گفته میشه در زبان دیگر دریافت بکنیم و بفهمیم، اینجا هم یه جور ترجمه لازم داریم. باید بتونیم این مچرینگ و اهمیت داشتن رو ترجمه کنیم. ترجمه اگه نکنی، به کاری که دیگری داره میکنه نگاه میکنی، به زندگیش نگاه میکنی، نمیفهمی. مثل این که به یه زبان دیگه داره صحبت میکنه، نمیفهمی این واسه چی زندگیشو وقف این کار کرده. خیلی مثالای جالبی هم کتاب میزنه، میشناسیم خودمونم آدمای اینطوری میشناسیم. میبینی یکی همه زندگیشو گذاشته مثلا ردیف‌های موسیقی ایرانی رو مدون بکنه، میگه آقا برای چی؟ تو برو یه شغل معمولی داشته باش دیگه، همه زندگی تو گذاشتی پای این که چی بشه؟ این همه آدم، ما مثلا زندگیمون مگه بیفایده است؟ خود تو هم مثل ما باش دیگه، چرا فکر میکنی باید یه گیر اینطوری به یه چیزی بدی؟ ولی بعضیا میدن. چرا یکی گیر میده روزی 12 ساعت ساز بزنه، یکی عمرش و جوونیشو میذاره پای فعالیت سیاسی اجتماعی هزینه میده؟ اینا حالا خود پیچیده میشه، به خاطر اینکه از نظر ما ممکنه که از این کارا خوب باشه، بعضی از این کارا اصلا بد باشه. ولی اینجا داریم فارغ از این صحبت میکنیم، اونو بهش آخر اپیزود برمیگردیم. داریم فارغ از ارزش گذاری ما نسبت به محتوای کار صحبت میکنیم. کلا شکل اینطوری زندگی رو وقف چیزی کردن و ما نمیفهمیم. یکی باید اونو برای ما ترجمه کنه، همونطوری که اون آدم اگر داشت عبری صحبت میکرد ما نمیفهمیدیم، باید یکی برای ما ترجمه میکرد. پذیرفتن این بنیان حرف ما رو خیلی جاهای جالبی میبره. ولی قبلش بذار بگم که این حرف خودش یه بنیانی داره، این یه چیز ماورایی نیست، این یک قانونیه که با علم و فیزیک و اینا میتونه توضیحش بده. نویسنده میگه که اصلا نتیجه همین جهان فیزیکی و همین دنیای تکاملیه که میشناسیم، نشون به اون نشون که با یکی از بنیادی ترین قوانین دنیای طبیعی، قانون دوم ترمودینامیک، جور در میاد. قانون دوم ترمودینامیک یادم اون موقعی که ما درس میدادن میگفتن که این دیگه اساس علمه، اگر هر نظریه‌ای با این نخوره، با این جور در نیاد، آخرش یه جوری هوا خواهد شد. اصل داستان این قانون دوم ترمودینامیکه که چی میگه؟ صورت علمیشو اول بگم. میگه در یک سیستمی که با بیرون تبادلی نداره، سیستم منزوی، آنتروپی یعنی مقدار بی‌نظمی و پراکندگی انرژی هیچ وقت خود به خود کم نمیشه، یا ثابت میمونه یا زیاد میشه. در نتیجه آنتروپی کل جهان همیشه رو به افزایشه. صورت آشناش برای ما میشه این که گرما همیشه خود به خود از گرم منتقل میشه به سرد، چیزی که گرمه خود به خود سرد میشه. شما این چای من که اینجاست ولش کنم خود به خود سرد میشه، ولی اگه چای من اینجا باشه ولش کنم خود به خود گرم نمیشه. چون اگر به حال خودش رها کنیم بی‌نظمی زیاد میشه. اتاق مرتب خود به خود به هم میریزه، ولی اتاقی که به هم ریخته است خود به خود جمع نمیشه. خونه رو اگه به حالش رها کنی، کسی براش انرژی نذاره، خود به خود رو به خرابی میره. رابطه انسانی رو اگه ولش کنی، وقت روش نذاری، چی میشه؟ سرد میشه، از هم میپاشه، خراب میشه. چون همه چی همیشه میل داره بره به سمت بی‌نظمی و آشفتگی، انتروپی. حالا ولی نکته اینجاست، حیات یعنی موجود زنده دقیقاً یک مشت ماده است که داره برخلاف این جریان آشفتگی حرکت میکنه. موجود زنده باید مدام انرژی بگیره، غذا بگیره، نور بگیره، اینا که خودشو زنده نگه داره. یعنی جلوی همون قانون دوم ترمودینامیک مقاومت کنه. نویسنده اصلا میگه که زنده بودن یعنی مقاومت در برابر آنتروپی. حالا این میتونه معنی استعاری هم داشته باشه دیگه، ولی فقط اونجا نیست، معنیش کاملا واقعی و درست هم هست. یک ایده خیلی ساده یه زنده بودن یعنی ایستادن مقابل آشوب. اینو همینجا نگهش داری. آخر اپیزود این ایده برمیگرده، نه به عنوان یک توضیح زنده بودن، به عنوان یک خطکشی برای اینکه به کل زندگی نگاه بکنیم. زنده بودن یعنی مقابله با آشوب، مقاومت در برابر انتروپی. این مقاومت در برابر آشوب رو همه موجودات زنده انجام میدن.
همه موجودات میخوان خودشون رو زنده نگه دارن، ولی انسان به خاطر اینکه خودآگاهی داره روی این مقاومت یک لایه دیگر هم میذاره، توجیهش میکنه. یعنی چی؟ یعنی همون سوالی رو که گفتیم اضافه میکنه که چرا میارزه که من انقدر برای این زندگی بجنگم؟ چرا ارزش داره که این همه براش انرژی صرف کنم؟ این به قول نویسنده یک جهشیه که ما رو از خود مهم بودن میرسونه به غریزه مهم بودن، به ماترینگ اینستینکت میرسونه ما رو. یعنی چی؟ تبدیل میشیم به موجودی که نه که فقط زنده است، نه که فقط میخواد زنده باشه، که خودش رو درک میکنه، که خودش رو قضاوت میکنه. چرا این جهش به وجود اومده؟ چطوری اتفاق افتاده؟ میگه ما خیلی چیزا رو میدونیم که در ما انسان‌ها تقریباً یا کاملاً منحصر به فرده، یعنی موجودات زنده دیگه ندارنش. مثلا اینکه ما برخلاف بیشتر پستانداران بدنمون اون پوشش پرمو رو نداره و این باعث میشه که بتونیم بیشتر عرق کنیم و مثلا خودمون رو خنک کنیم. یا اینکه مثلا ما انگشتامون دقیق تر از حیوانات دیگه کار میکنه و در نتیجه میتونیم با ابزارهایی کار کنیم که بقیه نمیتونن با اونا کار کنن. یا اینکه ما روی دو پا راه میریم که این خب خیلی تغییرات توی بدنمون ایجاد کرده، هم ما رو مستعد کمردرد کرده، هم از اون طرف دستامون رو آزاد گذاشته. یا مثلا اینکه مغزمون نسبت به بدنمون بزرگه و حالا کلی فرق‌های دیگه. ولی 2 چیز میگه هست توی ما که باعث شده که ما از صرف زنده بودن فراتر میریم و فراتر میخوایم. اولیش این که ما از لحظه تولد در جهان دیگران هستیم. یعنی چی؟ یعنی نوزاد آدم حتی قبل از اینکه یاد بگیره یک کلمه حرف بزنه، تفاوت چهره اخمو و چهره خندان دیگران رو تشخیص میده. ضربان قلبش با صدای مادرش تنظیم میشه. روانشناسا برای این حساسیت به دیگران و احساسات و احوال دیگران اسم دارن، میگن Theory of Mind، نظریه ذهن. این توانایی که ما بتونیم بفهمیم که دیگران یه ذهنی دارن جدا از ما، با باورهای خودشون، با خواسته های خودشون، و ما میتونیم تصور کنیم که توی ذهن اونا چه اتفاقی میفته. اینو با یه آزمایش خیلی معروف جالبی توضیح میدن. میگن که یه بچه 4 ساله میارن تو اتاق، بعد نشونش میدن که یه عروسکی شکلات میذاره تو جعبه، بعد از اتاق میره بیرون. بعد آدم بزرگی که توی اتاقه در حالی که بچه داره نگاه میکنه، شکلات رو تو این جعبه در میاره، میذاره توی یه جعبه دیگه. بعد در اتاق وا میکنن، عروسک رو میارن تو. به بچه میگن که حالا به نظرت عروسک کجا دنبال شکلات میگرده؟ اینجا رفتار بچه 3 ساله با رفتار بچه 4 ساله فرق میکنه. بچه 3 ساله میگه جعبه دومیه، چون خودش میدونه شکلات تو جعبه دومی است، فکر میکنه عروسک هم لابد میدونه که تو جعبه دومی است دیگه. ولی بچه 4 ساله میدونه که عروسک هنوز همون باور قدیمیشو در عروسک که ندید که شکلات جابجا شد که، بر همین میگه عروسک میره شکلات رو تو جعبه اول میجوره. یعنی میتونه تصور کنه که در یک ذهن دیگه چی هست چی نیست و اون ذهنش با ذهن ما فرق میکنه. این توانایی رو داره. اینو حالا موجودات زنده هم دارن در یه حدی، ولی در ما خیلی قوی تر و پیچیده تره. برای اینی که من میتونم یه فیلمی رو ببینم که مثلا توش یه شخصیتی داره فکر میکنه شخصیت دیگری از یکی دیگه خوشش نمیاد ولی داره دروغ میگه و من همه اینا رو میتونم بفهمم بدون اینکه اینا 2 کلمه با هم حرف بزنن تو فیلم. من میتونم اینو درک کنم. بعد همین توانایی رو اگه به سمت خودمون برگردونیم، میتونیم به جایی برسیم که خودمون رو مثل یکی از دیگران ببینیم. همون تصویر اول اپیزود دیگه، تصویر آدمی که خودش رو توی آینه مثلا میبینه انگار از بیرون داره خودش رو نگاه میکنه، خودش رو توی فیلمی وسط جمعیتی میبینه از بیرون انگار داره میبینه. تصویر انگار خاطره نویسنده است، خاطره بیننده است. میگه چند ثانیه طول کشید تا بفهمم که این آدمی که مثلا توی انعکاس شیشه مغازه است منم، و توی این چند ثانیه مغزش داره خودشو میذاره تو دسته یکی از اونا، نه تو دسته من. بعد این 2 میافتن رو هم. میگه صبر کن، اون یکی از اونا منم.
و این لحظه خیلی لحظه عمیقیه، چون برای یه لحظه کوتاهی شما احساس میکنی که منم یعنی چی؟ یعنی من یه آدم خاصیم، یه واقعیت اضافه است. ممکن بود مغز من وصل باشه به یه آدم دیگری، ولی یه آدم دیگری که ما بهش حساسیم. دفعه اول که آدم صدای ضبط شده خودش رو میشنوه یه حال عجیبی داره دیگه، فکر میکنه که این صدای یکی دیگه است، یا توی ویدیو خودش از یه زاویه‌ای میبینی که عادت نداره، چند لحظه طول میکشه خودش رو پیدا کنه. این شکاف زمینه درست میکنه برای سوال جدیدی. اگه من بتونم خودم رو مثل دیگری ببینم، لابد میتونم درباره خودم مثل دیگری قضاوتم بکنم دیگه، همونطور که درباره دیگران قضاوت میکنم. میتونم خودم رو به عنوان یه آدم خاص ببینم، شخصیت اول فیلم ببینم، بقیه همه اینایی که اصلا همه سیاهی لشکرن، آدم اصلی منم، و این که من این یکی هستم هم حالا محصول یک زنجیره ای از تصادف هاست. نویسنده میگه این لحظه خیلی لحظه کوتاهیه ولی خیلی سوالهای مهمی درست میکنه. این دوتا چیز رو اگه بذاری کنار هم، یعنی یک، این که بی نهایت برای خودم مهمم، و دو، این که این چیزی که هستم حاصل یک زنجیره از تصادف هاست. این دوتا رو که بذاری کنار هم به اینجا میرسی که خب به نظر میرسه که شما باید یه دلیلی داشته باشی که چرا مهمی. فقط وجود داشتن یک احساس ناخوشنودی توت ایجاد میکنه. در ناخودآگاهت احساس میکنی که نه، این کافی نیست، یه چیزی باید نشون بده که این توجهی که دارم به خودم میکنم بی خود نیست، یه دلیلی داره. انگار در درونمون یک دادگاهی تشکیل میشه، بعد میریم میشینیم رو صندلی متهم، دو بخش میشیم، یه بخشمون که داره زندگی میکنه میریم میشیم صندلی متهم، یه بخشمون ناظر میره در جایگاه قاضی و اتهام اینه که بزرگوار شما همه چی داری دور خودت میچرخونی، توجیه چیه، چه دفاعی از خودت داری. و ما اینجا شروع میکنیم به دفاع کردن. چطوری دفاع میکنیم؟ شروع میکنیم یه داستانهایی ساختن، شروع میکنیم یه پروژه های انتخاب کردن، یه رفتارهایی رو توضیح دادن. اون وقت هر تصمیم معنیداری که تو زندگیت گرفتی یه سندیه که به این دادگاه میتونی ارائه بکنی. انتخاب شغل، من آقا به این کاری که دارم، من دارم به این کار معنی میدم، دارم از این کار معنی میگیرم. این رابطه‌ای که من دارم، من یک نوع خاصی از انسان بودن رو دارم زندگی میکنم که توش محبت مهمه، وفاداری مهمه و در نتیجه من مهمم. من به یک آرمانی تعهد دارم، من یک نوعی از زیبایی رو، عدالت رو، دانایی رو دنبال میکنم، پس مهمم. باید تو اون دادگاه بتونی دفاع کنی از خودت. اینطوری فکر میکنیم. نویسنده میگه ما تبدیل شدیم عملاً به انسان توجیه کننده، هومو جاستیفیکانس، موجودی که نمیخواد فقط باشه، میخواد ثابت کنه که اصلا حق داره که باشه، دلیلی داره بودنش. این اصل داستانه، اصل قصه اینه. در این دادگاهی که در ذهن ماست، در ذهن ما برگزار میشه و ما هم در جایگاه متهمش هستیم هم در جایگاه قاضیش هستیم، میخوایم که بتونیم جواب خوب داشته باشیم. و حالا نویسنده میگه جوابایی که ما میدیم اینجا معمولاً از یک الگویی تبعیت میکنن. مثل همه جای دیگه که الگو میسازیم، الگوها جامع نیست، اینا کاملا حصر منطقی ندارن، اینا اوورلپ دارن، همه اینا. ولی میگه 4 دسته میشه دید، 4 جور کتگوری جواب به اینها داریم که این رو حالا میریم یکی یکی باز میکنیم. جالب ترین بخش کتاب در واقع برای من اینجاست، منتها این مقدماتش و اینا لازمه که بگیم که نویسنده چطوری به اینجا رسیده. ولی اون تیکه ایش که خیلی جالبه برای من، این تیکه ای که از اینجا میخوام بگم. تا حالا چی گفتیم؟ تا حالا گفتیم که یه غریزه‌ای داریم، غریزه مهم بودن، و گفتیم که در هر کدوم از ما دادگاهی برپاست و این دادگاه ما محاکمه میشیم توش که آقا شما فکر میکنی مهمی؟ توضیح بده. بر چی فکر میکنی مهمی؟ چه چیزی داری برای دفاع از خودت؟ نویسنده خودش سالها کار فلسفی و اینا کرده، میاد با کمک اون تجربهش و کمک گرفتن از مثالهای روانشناختی 4 تا الگوی اصلی شناسایی میکنه. میگه اصولاً آدما 4 جور دفاع مختلف در این لحظه دارن. خودش میگه فکر کن همه این دلایلی که آدما میخوان بیارن رو ما میذاریم
کنار هم اینا میشن یک کره زمین. این کره زمین 4 تا قاره داره. این دلایل هر کدوم توی قارن، این 4 تا قاره بزرگ هست توش. تقریبی دیگه یادآوری کنم، داریم نمیگیم که همه زندگی‌ها رو میشه توی 4 تا خونه مثلا جا داد. داریم میگیم اغلب پروژه های مهم بودن، اغلب دلایلی که برای توجیه وجود داشتنمون میاریم توی یکی از این 4 تا قارن: قاره اجتماعی ها سوشیالایزر، قاره قهرمانی ها هیرویک، قاره رقابتی ها کامپتیتورز و قاره ترانسندرز، قاره تعالیجوها تعالیگراها. نویسنده میگه آدم‌ها دلایل مختلفی دارن برای توجیه زندگیشون، با روش‌های متفاوت و متنوعی سعی میکنن که اون سوال درونی رو و در پیشگاه اون دادگاه اون دفاع موجه رو ارائه بدن، ولی همه اینا رو میشه در این 4 تا دسته کلی طبقه بندی کرد. همه اینا رو میشه تو این 4 تا قاره دید. با مزه هم هست، میگه این داستان 4 قاره و اصلا اهمیت داشتن و غریزه مهم بودن و اینا رو، میگه ایدهشو من 40 ساله دارم بهش فکر میکنم. میگه ایدهش 40 سال پیش تو ذهنم اومد وقتی داشتم رمان مینوشتم. یه رمانی به اسم، اگه اشتباه نکنم، مسئله ذهن و بدن، The Body Mind Problem. بعد اونجا با شخصیت رمانم حرف میزدم، شخصیت خیالی رمانم حرف میزدم، اون برگشت چیزی به من گفت که شد این ایده که بعد 40 سال این ایده تبدیل شد به این کتاب غریزه مهم بودن و حالا رسید به این که این 4 تا قاره هست، این 4 دسته بندی کلی هست. اولیش گفتیم چی؟ اجتماعی ها. اجتماعی یعنی کی؟ یعنی اون کسی که وقتی بهش میگی که آیا من مهم هستم، این سوالو چطور جواب میدی، اینطوری میشنوه که آیا برای آدمایی که توی زندگیم هستم آدم مهمیم یا نه؟ آیا اگه من فردا نباشم کسی دلش برای من تنگ میشه؟ کسی کارش لنگ میمونه؟ مهمترین سوال زندگیشون اینه. و میگه بیشتر مردم وقتی باشون از مهم بودن صحبت میکنی ذهنشون میره اینجا، میرن سراغ برای بقیه مهم بودن. انگار پیشفرضمون اینه. در واقع بزرگترین قاره انگار اینه. بیشتر آدما اینجا هن. مهم بودن و ارتباط براشون یکیه. بعضی اجتماعیای صمیمی هن، با همون آدمای نزدیک و خانواده و دوست و عشق و اینا. بعضی اجتماعیای غیر صمیمی هن، دنبال اینن که معروفتر باشن، نه فقط چند تا آدم نزدیک و خانواده و دوست و اینا. هزاران غریبه رو میخوان که داشته باشن. توی سوشال میدیا دیگه حالا خیلی نمونه هاش بیشتر و ایناست. قبلا یه خورده این سخت‌تر بود، باید واقعا یه شاخ واقعی می بودی که مثلا این همه آدم بشناسنت. الان به هزار راه ساده تر میشه معروف شد، ولی خب این توجه انبوه اون خلأ رو پر نمیکنه دیگه. خودش هم میگه که راحت ترین کار رابطه با 10,000 نفره. کار سخت اینه که با یه نفر رابطه درست داشته باشی. ولی توی این قاره محور اصلی زندگی آدم‌ها روابط نزدیک و صمیمانه است. طبیعتاً آدم‌هایی که توی این قاره هستن انرژیشون و توجهشون رو صرف رابطه‌های انسانی میکنن. یه خورده فکر کنیم حتما آدمای اینطوری دور برمون خیلی سراغ داریم. آدمایی که این توصیف بهشون بیاد رو خیلی میتونیم به ذهن بیاریم. اینا آدمایی هستن که بخش بزرگی از هویتشون رو از نقش اجتماعیشون میگیرن. نقش پدر بودنشون، مادر بودنشون مهم براشون اینه که در چشم فرزندشون پناه باشن، جای امن باشن. مهم براشون اینه که حتی اگه مثلا بیرون خونه زندگی خیلی تو چشمی ندارن، اگه کار خیلی پر زرق و برقی ندارن، پوزیشنی ندارن و اینا، ولی رابطهشون با بچهشون عمیق باشه، احساس کنن که زندگیشون بجاست. آدمی که احساس ارزشش رو از این میگیره که دوست خوبی باشه، همسر همراهی باشه، دوست دختر دوست پسر قابل اعتمادی باشه. تصمیم گیری که میخواد بکنه، اولین سوالی که تو ذهنش میاد اینه که این کارا رو بکنم رو رابطه من با فلانی چه اثری میگذاره. آدمی که دایره گسترده‌ای از روابط ممکنه داشته باشه، افتخار میکنه به اینکه آدم مورد اعتماد جمع، افتخار میکنه، خوشحال از اینکه بقیه واقعی گرفتاری بهش زنگ میزنن، هر کی هر جا گیر میکنه شماره منو داره به من زنگ میزنه. این براش مهمه، از این احساس اهمیت میگیره. توی زندگی‌های خودمون حتما آدمایی رو دیدیم که وقتی رابطه نزدیکشون خوبن،
یعنی حتی اگه در کار شکستم بخورن زود سر پا میشن، بلند میشن. ولی اگر رابطه شخصیشون تو دست انداز افتاده باشه، اون وقت حتی موفقیت‌های بیرونی هم دلشون رو گرم نمی‌کنه. اینا همون اجتماعی یا اجتماع گراها هستن. وقتی که تو دادگاه ازشون میپرسی چرا مهمی، چرا فکر میکنی مهمی، میگن که چون در زندگی آدمای دیگه انقدر مهمم، چون برای بقیه مهمم پس مهمم، پس بودنم میارزه. اهمیت رو از اونجا میارن، در اون میبینن. قاره دوم قهرمانیا هستن. قهرمانیا صدای درونیشون اینطوری میگه که اگر قراره این همه انرژی خرج این زندگی کنم، این همه زمان در این زندگی مصرف کنم، باید توی یه چیزی واقعا خوب باشم. باید یه چیزی باشه که من بتونم بگم که این کار رو من درست انجام دادم. اینجا محور یک استاندارد کیفیه. خیلی توضیح میده کتاب که منظور چیه و اینا چند تا مثال خوبم میزنه. مثلا یک هنرمند وسواسی، یک نوازنده‌ای که سالهای طولانی روزها پشت هم هر روز ساعتها تمرین میکنه، بارها و بارها یک قطعه ای رو بازنوازی میکنه و آروم نمیگیره تا وقتی که احساس کنه که این اجرا دقیقاً همون چیزی بود که تو ذهنم بود. مخاطب براش مهمه، تعداد لایک براش مهمه، درآمد براش مهمه، ولی اصل رضایتش از اینجایی میاد که اون کار نهاییش با اون معیارهای درونی که خودش داره مطابق باشه. اون موقع راضیه. مهندسی، پژوهشگری که غرق در جزئیات، در یک رابطه علمی، کشف کردن یک مسئله پیچیده فنی رو حل کردن، یک سیستمی رو بی‌نقص پرفکت طراحی کردن، احساس میکنه اگر بتونه کارشو یه طوری بکنه که کسی نتونه ازش ایراد بگیره، زندگیش توجیه میشه. اون ورزشکاری که برای رکورد و مدال سالها سختی میکشه، اون کارآفرینی که برای اینکه کسب و کارشو بسازه سالها ریاضت میکشه، هر باری که داره سطح خودشو میبره بالاتر، احساس میکنه که اون دفاعی هم در دادگاه درونی رو یه خورده قوی ترش کردم. اینا کسایی هستن که میبینی سالها ممکنه روی مهارتی کار کنن حتی اگه کسی تشویقشون نکنه. اینا دنبال شهرت نیستن. خیلی مهمه، اینا خیلیشون آخرش معروف میشن، ولی معروف شدنشون محصول جانبی عالی بودنشونه. هدفشون معروف بودن نبود. چیزی که دنبالش بودن این بود که به خودشون ثابت کنن که دارن بهتر میشن. مثال خود نویسنده کوبی برایانه و اون مامبا منتالیتی که داشت که هر روز یه ذره بهتر شدن. تهم نداره دیگه، یعنی تموم نمیشه، تا آخرش اینطوری میمونه. لازم نیست نابغه باشه، لازم نیست تاریخ ساز باشه. این آدم باید برای خود تو ذهن خودش مطمئن باشه که داره هی بهتر و بهتر میشه. میگه یه دونده ماراتونی پشت پیرنش نوشته بود که من خیلی کندم، امیدوارم یه نفر پشت سرم باشه که اینو بتونه بخونه. تنها چیزی که می‌خواست این بود که بتونه خط پایان رو رد کنه. این آدمای این قاره اینطورین، یک استاندارد درونی دارن و تمام عمر تلاش میکنن که به این برسن، تمام زندگیشونو میذارن که به این برسن. ممکنه حالا من هنری ورزشی مثال زدم، میتونه اخلاقی باشه. از آدمی در هند صحبت میکنه عمرشو گذاشته بود پای ریشه کن کردن جذام. این اصلا با خودش نمیتونست کنار بیاد مگر اینکه مدام در حال کم کردن از رنج دنیا باشه. خیلی از اینها آدمای این قاره زجر میکشن واقعا. ون گوگ نقاش نمونه کلاسیکشه دیگه، یک عمر وسواس و رنج بی این که قدرش رو بدونن، ولی میکنه. اون آقای هندی که گفتم دنبال این بود، یه کار قدیسگونه‌ای داره میکنه، ولی اصلا آدم مذهبی نبود. آدمی بود که اصلا نمیذاش کشیش پاشو بذاره تو خونش، ولی از اینایی که قصهشو میشنوی فکر میکنی که برای چی تمام زندگی تو گذاشتی؟ برای چی؟ برای اینکه میخواد اینطوری در دادگاهی که بهش میگن تو چرا مهمی، میخواد دفاعیش رو روی این بچینه. اینا قهرمانجوها هستن یا قهرمانی ها هستن. قاره دوم. قاره سوم میگه رقابتجوان. رقابتجوها خب یه خورده مثل همون قهرمانی‌های صدای درونیشون، ولی تفاوتی داره، یه قید اضافه‌ای داره. اینا مهم بودنشون وقتی کامله که از مهم بودن بقیه بیشتر باشه. یعنی اینا توی رقابتی هم هستن.
یعنی چی؟ مثلا اینکه همه عمرشو صرف این بکنه که مثلا تو فلان رشته علمی عالی بشه، این برای یک آدمی که دنبال قهرمانی ممکنه کافی باشه، ولی برای رقابتجو کافی نیست. این باید تو اون رشته اول بشه. اگر همکارش موفق بشه، این زنگ خطر براش به صدا در میاد که سهم مهم بودن من کم شد. سر کار اگر مثلا کارشو عالی انجام بده، براش کافی نیست، براش مهمه که کارشو بهتر از بقیه انجام داده باشه. اگه یکی دیگه بهتر از این انجام داده باشه، این فکر میکنه من اون قدری که لازم داشتم که بخوام مهم باشم نتونستم باشم، پس به اون اندازه‌ای که لازم دارم نمیتونم احساس مهم بودن بکنم. احساس اهمیتش خورده‌ای کم میاره، در اون دادگاه در دفاع از خودش کم میاره، چون معیارش چیه؟ رقابتیه، اول بودنه، بهتر از همه بودنه. کسی که توی سوشال میدیا پستشو با پستای بقیه مقایسه میکنه، اگه عددش بیاد پایین احساس میکنه مهم بودنش کم شده. اگر دوستش توجه بیشتر بگیره به جای اینکه خوشحال بشه، احساس میکنه از خودش چیزی کم شده. اون خواهر برادری که احساس میکنه اگر یک کس دیگری بیشتر از والدینش یا در فامیل توجه بگیره، خودش رفته تو حاشیه، از اهمیتش کم شده. دو تا دوست نزدیکی که یکیشون موفقیتش دیگری رو ناخواسته میبره در وضعیت دفاعی، اینا همه مال یه همچین موقعیتیه. نه که میل رقابت بده، رقابت میتونه کیفیت رو ببره بالا، میتونه آدمو وادار کنه تلاش بیشتر بکنه، تنبلی نکنه، همه این حرفا. ولی اگر غریزه مهم بودن کامل تو این مسیر تخلیه بشه، خطرش اینه که دیگران دیگه همراه نیستن، دیگران تهدیدن. تعریف میکنه، میگه یه بابایی جایزه نوبل برد، بعد یه رفیقش گفتش که این یه رو به اوله بعد از اینی که بهش زنگ زدن گفتن نوبل بردی، این خوشحال ترین یه رو به زندگیش بود. گفتن چرا یه رو؟ گفت چون بعد یه رو یادش افتاد که این جایزه رو بقیه هم بردن. رقابتی اینطوریه، سم دیگه، معلومه که این سمه. تو وقتی که از بردن جایزه نوبل هم خوشحالیت انقدر کم باشه، رضایتت انقدر کم باشه، بعدش پنچر بشی، گرفتاری دیگه، واقعا گرفتاری. به خاطر اینکه همش احساس میکنه که باید از بقیه بالاتر باشه. حالا بعضیا رقابتشون فردیه، من باید از تو بالاتر باشم، بعضیا گروهیه، این گروهی که من بهش تعلق دارم باید از بقیه بالاتر باشه. این صنف ما، این هم مذهبیای ما، جنسیت ما، این طبقه ما، نژاد ما، گروه فکری ما از اینا مهمتریم، ماییم که مهمتریم. یک تعریف خیلی جالب و تکان دهنده نویسنده از غیر اخلاقی بودن داره که همینجا صدق میکنه، خیلی درسته. میگه غیر اخلاقی اونجایی که حس مهم بودن یه نفر شرط برآورده شدنش این باشه که از مهم بودن یکی دیگه کم بشه. یعنی چی؟ یعنی برای اینکه من پر بشم، از تو باید یه خورده کم بشه، تو باید خالی بشی. رقابتجو در نسخه تاریکش اینه، مهم بودن و بازی جمع صفر میبینه، مجموعش صفره. اگه تو داری مهم میشی، پس من دارم کم میشم، در نتیجه من باید تو رو کم کنم که بتونم خودم رو مهم بکنم. این پس شد قاره سوم. گفتیم قاره اول اجتماعیا، قاره دوم قهرمانیا، قاره سوم رقابتیا، قاره چهارم گفتیم تعالیگراها. به اینا رو میگه که اینا مهم بودن کیهانیه داستانشون. یعنی اینکه داستانشون نیست که فقط تو برای خودت و آدمای دور و بر تو اینا مهم باشی، باید برای کیهان مهم باشی. یه حضور متعالی مثلا اگر باشه که عمدن تو رو آفریده، پس تو یه نقش داری، اونم این که در این روایت ابدیت دیگه، این بزرگترین حس مهم بودنی هم هست که میشه تصور کرد دیگه، اونجا خودت رو مهم بکنی. برای آدم تعالیگرا سوال اینه که این واقعیت یا حقیقت بزرگتر، خدا، پروردگار، کیهان، نظم اخلاقی جهان، این آیا منو میبینه؟ من میتونم یه کاری بکنم که برای من نقشی و ارزشی قائل بشه، در من ببینه؟ برای اینها دلیل وجود داشتن و مهم بودن از یک امر اصطلاحاً متعالی میاد، بالاتر میاد. یه بخش بزرگی از این در دینهای دنیا دیده میشه، ولی واقعا فقط دینی نیست. معنویت گراها،
طبیعتگراها، هر کسی که حالا مثلا روزش رو با دعا شروع میکنه، قبل از غذا دعا میخونه، از خونه میخواد بره بیرون دعا در برابر زیبایی طبیعت شکرگزاری میکنه، خدا خودش بهتر میدونه تا قسمت چی باشه، این صحبت ها رو میکنه. یعنی مهم بودن براش یعنی در نگاه خدا به حساب آمدن، نه در نگاه دیگران. میگم فقط هم دینی نیست، حالا بعضیا میگن جهان، در نگاه جهان، در نظم معنوی، در کائنات. بعضی میگه مثلا من زندگیم در راستای یک ارتعاش خاصیه، در یک جریان مشخصیه، یا از این داستان، یا حالا نسخه های افراطی ترش میره جنبش هایی که اصلا معنی جهان رو در این میبینن که از یک ایدئولوژی خاصی پیروی بکنن، از جنبش های آخر و زمانی تا گروه های تروریستی. داستان کسی رو تعریف میکنه، میگه که این شغلش این بود که توی مغازه لباس فروشی کار میکرد، لباس تا میکرد و از این کارها. بعد رفت به جنگ، عضو داعش شد. بعد میگه یه دفعه توییت کرده بود که الان رئیس جمهور آمریکا هم من میترسه. یعنی چی رئیس جمهور آمریکا از من میترسه؟ یعنی من مهمم. برای آدم متعالی تعالی خواه پاسخ به غریزه مهم بودن یه همچین چیزی. این دیگه حالا خیلی افراطی شهان، طبعا همشون طبیعتا اینطوری نیستن دیگه، درباره این داریم صحبت نمی‌کنیم، ولی میگیم در شکل افراطیش یه همچین جاییه که من چرا مهمم؟ چون اون چیزی که جهان رو ساخته، جهان رو اداره میکنه، منو میشناسه، منو میخواد، کار من در راستای میل و رضایت اونه. پس من نه فقط برای خودم، نه فقط برای دیگران، برای کل واقعیت جهان مهمم. یه ظرافت جالبی هم اینجا هست، مهم بودن بعضی از این قاره ها از بقیه ملموس‌تره، قابل لمس‌تره. این قهرمانی ها و تعالیگره ها اینا معمولا یک روایت بزرگی از خودشون درست میکنن، یه داستانی درباره این دارن که به یک استاندارد بزرگی باید برسن، به یک حقیقت والایی باید خدمت کنن اینا. ولی اجتماعی ها داستانشون دخور دم دست تر از اینه، واقعی تر و ملموس تر از اینه. آدمای واقعی هن. بچه و دوست و عشق و اینا براشون مهمه، لازم نیست داستان خیلی کلانی در کار باشه. همین رابطه هایی هم که میگن جلوی چشم خیلی واضح تره، خیلی مشخص تره حرفشون. یه یادآوری دیگه البته بکنم، مثل هر تقسیم بندی و طبقه بندی دیگری که ما تا حالا توی این همه اپیزود و کتاب و اینا درباره‌اش صحبت کردیم، مرز قاره ها اینجا هم قطعی نیست، غیر قابل عبور نیست. آدما انقدر تمیز توی خونه ها نیستن. هنرمند هم میتونه قهرمانی باشه، هم میتونه رقابتی باشه، هم میتونه تعالی‌گرا باشه. اینا تناقض نیست، قاعده است. توی مثالای کتابم خیلی هاشون از این جنسن، نشون میده این آدم هم تو این قاره هست، هم تو اون قاره، تو 3 تا قاره مختلف میشه همزمان گذاشتش. و هممون هم طبیعتاً یه درجه های کم و زیادی از هر 4 تا تیپو داریم. اینا مثل این داستان درونگرایی برونگرایی هست که میگن یه دو تا کلید نیست که خاموش و روشن بکنی، طیف دیگه. ولی همین نقشه با این که 0 و 1 نیست مفیده، کمکمون میکنه ببینیم که تو کدوم قاره پررنگ تریم، تو کدوم قاره صدامون بلندتره. یه راه ساده ای هم داره برای اینکه بفهمیم کدوم قاره برامون پررنگتره. از خودت بپرس کدوم تیکه از زندگی تو اگه ازت بگیرن بیشتر از همه داغونت میکنه. کدوم تیکه؟ این 4 تا رو بهش فکر کن، اجتماعی و قهرمانی و رقابتی و تعالی‌گرا، به این 4 تا فکر کن. بعد ببین تو هر کدوم اینا چیزایی داره دیگه، ببین کدوم ازت بگیرن خیلی به هم میریزی. اون جواب اون معمولاً قاره اصلی رو نشونت میده. و فهمیدن این قاره اصلی، پیدا کردنش 2 تا فایده داره. وقتی که بدونیم کدوم قاره برای ما پررنگ تره، بهتر میفهمیم چرا بعضی از انتخاب‌ها ما رو راضی میکنه، بعضیا نمیکنه. مثلا کسی که در اصل اجتماعیه، اگه فقط بره رو قهرمانی فردی سرمایه گذاری کنه، روابطشو رها کنه، ممکنه رو کاغذ موفق بشه، قهرمان بشه، ولی در نردبان شادکامی خیلی بالا نمیره. یعنی چی؟ یعنی از زندگیش خیلی راضی نیست. بر همین مهمه که بدونیم که آقا ما اصلمون تو کدوم قاره است، کدوم قاره است که باید بهش توجه بکنیم. و فایده دومش این که وقتی میبینیم برای کسی مهم بودن یعنی در چشم خدا دیده شدن، رضایت خدا رو جلب کردن، یا در استاندارد حرفه‌ای عالی بودن، یا در چشم خانواده
ستون بودن، تکیه‌گاه بودن، اون وقتی که عجله نمی‌کنی که همه رو با یه متر بسنجی، همه رو رفتارشون و تصمیماشون و حرفاشون و انتخاباشون رو بخوای اونطوری که تو ذهن خودت هست ارزیابی کنی. یاد میگیری که از زاویه‌های دیگه به تصمیم‌های آدم‌ها نگاه کنی. تصمیم‌ها دیگه برات عجیب و غیر قابل فهم نیستن. می‌بینی یه کسی یه فرصت کاری خیلی مهمی رو رد میکنه برای اینکه مثلا بیشتر با خانواده‌اش باشه. وقت نمیگی که این خله، نمیگی که این آدم کوته فکریه، میگی که اوکی من متوجه میشم این به نظر میرسه که از اون قاره میاد، جاش اونجاست، جاش با جای من فرق میکنه. خیلی جالبه. نویسنده میگه که بیاین صادقانه این تمرین رو انجام بدین. اون سوال بزرگ رو بپرسین که آیا من مهم هستم؟ بعد سوالا نمیخواد جواب بدی. بعد به این فکر کن که اصلا این سوالا رو چطوری داری میشنوی. برات این سواله شبیه چیه؟ شبیه اینه که آیا برای کسایی که دوستشون دارم مهمم؟ یا شبیه اینه که من در این کار خاص خیلی خوبم؟ مهم بودن رو اینطوری میبینی؟ یا وقتی که میگی که من خیلی آیا مهم هستم یا نه، اینطوری میبینی که آیا من از بقیه جلوتر هستم یا نه؟ اینطوری میبینیش؟ یا نه اصلا آیا من مهم هستم رو اینطوری میشنوی که آیا من برای یه چیزی فراتر از این دنیا مهمم یا نه؟ جواب این قرار نیست محدودت کنه، قرار کمکت کنه که بفهمی در اون دادگاه درونی شما پرونده زندگی تو از کدوم زاویه میخوای رو کنی، از کدوم زاویه میخوای از خودت دفاع کنی، خودت در درون خودت چی فکر میکنی. برای اینه که جوابش مهمه. یه چیزی گفتم در نردبان شادکامی خیلی بارا نرفته. تو این تیکه آخر میخوام درباره این نردبان شادکامی صحبت کنم. تا اینجا از غریزه مهم بودن گفتیم، از اون نقشه 4 قاره‌ای گفتیم. بعد نویسنده یه سوال دیگری رو مطرح میکنه که این غریزه ربطش چیه به اون چیزی که بهش میگیم شادکامی، اون چیزی که یونانی‌ها بهش میگفتن یودیمونیا، رضایت از زندگی، شادکامی. این ما رو میبره سراغ همون معمای اول اپیزود. چی گفتم چطوری میشه که نمودارهای دنیا رو به بالا باشن، امید به زندگی، نمیدونم برابری چی فلان، ولی این همه آدم احساس کنن که زندگیشون بی ارزشه. اینجا باز کتاب یکی از حرفای مهمش رو میزنه. میگه ما رو سالها دنبال نخودسیا فرستادن. ما کل این صنعت خودیاری و خیلی از این روانشناسی مثبت نگر و اینا به ما گفتن که برو دنبال شادی، حال خوب، مثبت فکر کن و اینا. میگه نه، هدف زندگی ما اصلا شادی نیست. هدف زندگی خوب شادی نیست. هدف زندگی اینطوری که فهمیدیم و نشون دادیم مهم بودنه. شادی خودش میاد خودش هم میره. اون چیزی که زندگی رو به جا میکنه یه چیز دیگه است. واسه همینم هست که یه آدمی رو ممکنه پیدا کنی ببینی که نشونه ها نشون میده باید خیلی شاد باشه ولی نیست، اتفاقاً خالی ته دلش. میگه بین لذت و خوشحالی از یه طرف و احساس خوب از کلیت زندگی یک تفاوت مهمی هست. خوشحالی و لذت یک احساسه، مثل موجی از مواد شیمیایی خوشایند در مغز، سروتونین، اندورفین، چی. و مثلا شما اگر یه خواسته ایت برآورده بشه، این خوشحال میشی. شما یه چیزی رو گم کردی پیدا میکنی، خوشحال میشی. یه تیکه میندازی جمع میخندن، خوشحال میشی. جواب آزمایش پزشکیت میاد خوبه، خوشحال میشی. یه چیزی واسه یکی فرستادی بهت محبت میکنه، قلب میزنه، این کارا، خوشحال میشی. اینا لحظه های خیلی قشنگه، خیلی عالیان، ولی مغز ما یه طوری طراحی شده که این لحظه ها برامون گذراست. اینا ماندگار نمیشه که. اینا اگه ماندگار بود اصلا انگیزه حرکت ما از بین میرفت. هدف زندگی تو اگه این باشه که همیشه شاد باشی، همش داری دنبال یه چیزی میدوی که اصلا از اول یه طوری طراحی شده که قرار نیست بمونه، اون رفتنیه. این یه موج، شما داری دنبال موج میدوی، موج که نمیمونه که، موج کلا میره. تو موجو که نمیتونی تعقیب کنی، بگیری که. از زمان ارسطو تا محققین معاصر خیلی‌ها گفتن این احساس شادکامی این ربطی به خوشحالی نداره. این رو 2 تا ستونه. 2 تا چیز در زندگی اگه برقرار باشه، اون احساس شادکامی میاد. 1 ارتباط، 2 مهم بودن. همون 2 تا چیزی که به قول نویسنده خیلی در ما خاص هستن.
احساس این که آدم‌هایی فارغ از شایستگی برای ما یک توجه ویژه‌ای قائلن. کانکتدنس میگه، یه جور وصل بودن، اینه که برام مهمه. و این که من دارم به یک شکلی، سبکی، روشی زندگی میکنم که در چشم خودم زندگیم رو پرتر میکنه، غنی‌تر میکنه، معنیدارتر میکنه. یه خورده اینجا حرف شبیه اون کتاب فوق‌العاده روابط از دست رفته میشه که سالها پیش اینجا ازش حرف زدیم و چقدر آدما شنیدنش و شناختنش و بهشون کمک کرد. اونجا هم درباره ارتباط و مهم بودن و اینا زیاد صحبت میکرد. اینجا یه نکته مهمی هست. یه زمانهایی هست که شادیمون کمه ولی شادکامیمون زیاده. مثل شبای بیخوابی بچه داری. از خستگی له شدی ولی در عمق وجودت احساس میکنی دارم یه کاری میکنم که ارزش داره. مثل سالهای سخت درس خوندن، مثل سالهای سخت یک کسب و کاری رو ساختن، پر از استرس، پر از ناکامی، پر از خستگی، ولی احساس میکنی داری روی پروژه مهم بودن کار میکنی. شادیت کمه ولی شادکامیت زیاده. شادیت هم کمه، معلومم هست کمه، چون مقدار شادی لحظه‌ای رو راحت میشه اندازه‌گیری کرد. میشه از آدما بخوای که توی دفتری احساسشون رو ثبت کنن، بگن چند بار در چه شرایطی خوشحال بودن، ولی شادکامی و رضایت از زندگی رو به این راحتی نمیشه اندازه گرفت. نیازمند اینه که آدم یک ارزیابی کلی از زندگیش در بلند مدت داشته باشه و بعد اونجا بتونه ببینه که مثلا کجاست اینا. ولی یه تستی براش هست برای رضایت از زندگی، نردبان کنترل. از آدم میپرسن که شما تصور کن یه نردبونی هست که روی هر پله ایش یکی از زندگی هایی هست که تو میتونی داشته باشی، یه زندگی که میتونست زندگی تو باشه، از بدترین تا بهترین. بدترینش هم برات پله 1، بهترینش پله 10. بعد ببین زندگی فعلی خودت در پله چندمه. این اون چیزی که بهش میگیم نردبان شادکامی. یه فریمورک خوبی هم هست واقعا برای فکر کردن به این موضوع. و همونطوری که گفتم میگه یافته های روانشناس ها نشون میده که ممکنه شادی کم باشه، لذت کم باشه، ولی شادکامی زیاد باشه. یا ممکنه شما خیلی تفریح کرده باشی، خیلی شادی کرده باشی، ولی در عمیق ترین لایه ها احساس کنی که زندگی پوچه، رضایت از زندگی نداری. یعنی اون لحظه اگه بهت بگن داری کدوم یکی از اون 10 پله زندگی تو زندگی میکنی، بگی من پایینم، من رو پله اولم، شادکامیم کمه. اول اپیزود گفتم که میگه که وقتی دور و بر رو نگاه میکنی، سوشال میدیا رو نگاه میکنی، اینا آدما انگار خوب نیستن، راضی نیستن و اینا. این حرف اینجا معنیش روشن‌تر میشه. میگه این بحران مهم بودن، یعنی وقتی که آدما احساس میکنن که مهم نیستن، پروژه مهم بودنشون به هم خورده، این یکی از عوامل اصلیه که باعث میشه آدمای زیادی در دنیاهای مرفه احساس کنن روی نردبان پایین هستن، روی پله های پایین نردبونن، حتی اگر شادی های کوچیک زیادی داشته باشن. معمای اول اپیزود اینجا جوابش معلوم میشه. جهان روی کاغذ بهتر شده ولی این ستون مهم بودنش لرزانه. برای اینه که آدم ها احساس رضایت نداره. اینطوری که این نویسنده میبینه این غریزه مهم بودن هم انسانی ترین ویژگی ماست، هم غریب ترین ویژگی ماست. میگه اصلا اغلب چیزای مهم دنیا، در دنیای علم و هنر و مذهب و سیاست و اینا، میگه اینا همه از این غریزه مهم بودن میاد، چه چیزای خوب چه چیزای بد. همون غریزه‌ای که باعث شده ما از نظر علمی انقدر پیشرفت کنیم، حلمون داده همینه. همون چیزی هم هست که باعث شده جنگ‌های خونین زیادی به راه بندازیم. منشأ نژاد پرستی و انواع تبعیض‌ها و گرایش‌های افراطی و اینا هم میگه همش همینه. یعنی یک غریزه‌ایه که هم در جهت مثبت میتونه کار کنه، هم در جهت منفی میتونه کار بکنه. یه جاهایی میتونه زندگی رو بهتر بکنه، یه جایی میتونه کلی درد و رنج درست بکنه. در سطح فردی یه مثالایی میزنه از پروژه های مهم بودنی که خراب شدن، درست کار نکردن، دانشجوهایی که
دچار دیسایدوفوبیا شدن، از تصمیم گیری درباره مسیر زندگیشون میترسن، هی دوره تحصیلی جدید شروع میکنن، هی تصمیم اصلی رو عقب میندازن. هنرمندی که همه چیزشو زندگیشو گذاشته روی یه پروژه‌ای و وقتی که پروژه رو نتونسته به قله برسونه همه زندگیش فرو ریخته. درباره آقای اسکات چاپلین صحبت میکنه، آهنگسازی که اول قرن 20 میگفتن که سلطان رک تایمه، یک سبک موسیقی ریشه در موسیقی سیاه‌پوستای آمریکا داره و ایشون اینو آورده در قد و قواره موسیقی جدی و کلاسیک و اینها و قطعه‌ای هم که ساخته بوده شهرت داشته و محبوب بوده و میشنیدن و اینا، ولی خودش دلش یه جای دیگه بود. یه اپرایی می‌خواسته درست کنه، نوشته بوده، تمرین می‌کرده براش. همه زندگیش شده بود این پروژه زندگی، سالها روش کار کرده، خودش خرجشو داد چون براش سرمایه‌گذار پیدا نمی‌کرد، نمیتونست اجرا کنه، خودش چاپ کرد، کسی تحویلش نگرفت و آخرش هم مرد بدون اینکه بتونه یک اجرای خوب از این جایی درست درمون داشته باشه. بیمار مرد و فراموش شد و اصلا قبرش هم معلوم نبود کجاست تا مدت‌ها بعد، دهه‌ها بعد فکر کنم استینگ آمد کارشو کاور کرد اینطوری که دیدم، بعد مثلا ایشون هم اسمش اومد بالا، اون وقت اپراش هم کشف شد، رفت روی صحنه‌های بزرگ قدر دید و براش جایزه پولیتزر گرفتن و اینا. ولی وقتی که خودش بود هیچ گونه اتفاقی نیفتاد. ولی همه اینا بعد از اینی که دیگه خودش نبود. این همون حالتی که نویسنده میگه که وقتی یکی همه جونشو میذاره روی رسیدن به یه قله‌ای و به اون قله نمیرسه، این دیگه یعنی وقتی که میفته اون سقوط فقط سقوط نیست دیگه، فقط این نیست که یه پروژه داره میفته، همه زندگیش داره میفته، همه زندگیش داره فرو میریزه. در سطح جمعی هم مثال اون جوونی که گفت به داعش پیوسته بود و اینا واقعا مثال تکان دهنده دیگه. فکر میکنه تبدیل به کسی شده که حالا رئیس جمهور آمریکا ازش میترسه. از هیچ کی نیستم رسیده به یک کسی که برای تاریخ مهمم و این جهش رو متاسفانه روی خون دیگران انجام داده. این یه جور خشونتیه که میتونه از این غریزه بیاد، ولی یه جور خیلی گسترده تری هم هست، به خاطر اینکه در دل این غریزه یه وسوسه ای هست. در دل این یه وسوسه هست که اگر من معنی رو از اینجا میگیرم پس لابد معنی اینجاست، پس بقیه هم باید از اینجا بگیرم. اگر من زندگیمو معنی دار میبینم به این دلیل، برای این کار، برای این آرمان، برای این خدا، برای این فضیلت، بقیه هم اگه عاقل باشن لابد باید همینجا ببینن. اگه نمیبینن یا گمراهن یا دروغ میگن یا به هر حال خطرناکن، هستن به هر حال اونا حواسشون نیست. سوالی که از اول اپیزودی گوشه نگه داشته بودیم اینجا برمیگرده. گفتم یکی از سوالا اینه که چطوری احساس کنیم زندگی ما معنی داره بدون اینکه بخوایم بقیه رو مجبور کنیم مثل ما زندگی بکنن. بذر عدم تحمل همینجا کاشته میشه از تمایل ما به جهان شمول کردن پروژه شخصیمون. چون به نظر من این کاره که مهمه، این هدفه که مهمه، این ایدئولوژی والا و برتره که مهمه، بقیه هم باید همین فکر کنن. اگر نه پس اینا بر خطا هستن، اگر نه پس آدمای درستی نیستن. در حالی که اینطوری نیست. کتاب حرف امیدوار کنندش اتفاقا اینه که بزرگترین خطای ما اینه که فکر میکنیم مهم بودن مثل یک کیک مقدارش ثابته، تو اگه بیشتر برداری برای من کم میاد، در حالی که اینطوری نیست، برای همه هست. اگر فرزند من برای من خیلی مهمه، این اهمیت فرزند تو برای تو رو کم نمیکنه. اگه پروژه من برای من خیلی مهمه، این باعث نمیشه که پروژه تو برای تو مهم نباشه. اینا جداست، اینا واقعا مثبت منفی نیست، اینا جمعشون قرار نیست صفر بشه. بازی برد و باخت نیست، مهم بودن به اندازه کافی برای همه هست. این یه چیزی که یادمون میره، مهم بودن رو از هم دیگه زورگیری میکنیم و این غریزه قشنگ تبدیل میشه به سرچشمه نفرت. یه قدم جلوتر هم میره، میگه اگه به تاریخ اخلاق نگاه کنی، اصلا پیشرفت اخلاقی بشر همین بوده که این دایره کی مهمه بزرگتر و بزرگتر بشه. یه زمانی فقط مردهای آزاد قبیله مهم بودن، برده ها مهم نبودن، زنا مهم نبودن، آدمایی که نژادشون یه چیز دیگه بود، آدمایی که دینشون یه چیز دیگه بود، آدمایی که ملیتشون یک چیز دیگه بود، آدمایی که جور دیگه فکر میکردن. بعد کم کم اینا وارد دایره شدن. هر پرش رو به جلو در اخلاق
در واقع یعنی چی؟ یعنی به رسمیت شناختن مهم بودن کسایی که تا دیروز مهم نبودن. داریم میگیم حالا فهمیدم پس تو هم بر خودت مهمی، مهم بودن تو هم مهمه، اونم به اندازه کافی ارزش داره. همون غریزه‌ای که ما رو میتونه به جون هم بندازه، در واقع به نظر میرسه موتور بزرگترین پیشرفت‌های اخلاقی تاریخ هم بوده دیگه. به قول اون گفتش که به تعداد آدم‌ها راه هست برای زندگی معنی دار. البته داریم میگیم بعضی از این سبک‌ها بدترن، بعضی هستن که خطرناکترن. یه معیاری می‌خوایم که بفهمیم چطوری تصمیم میگیریم که یه چیزی بد و خطرناکه دیگه. چون یه سری روش زندگی و یه کارایی و یه رفتارایی رو از نظر انسانی داریم میگیم که توافق داریم که ناموجهه. اینو چطوری میتونیم درست کنیم؟ گفتم درباره آنتروپی صحبت کردیم اول اپیزود. همون ایده رو نویسنده یه پله میبره بالاتر، از یک واقعیت زیستی تبدیلش میکنه به یک خطکشی برای نگاه کردن به کل زندگی. اینو اصلا آخر کتابش میاره، همه رشته های بحث رو اینجا با هم وصل میکنه. میگه ما همه در جهانی زندگی میکنیم تحت حاکمیت قانون آنتروپی. در نتیجه ما میتونیم اثر کلی یک زندگی بر آنتروپی رو به عنوان یک معیار مشترک استفاده کنیم. یعنی چی؟ میگه نگاه کنیم ببینیم آدما از خودشون تو این دنیا چی میذارن؟ رنج و آشوب و تخریب بیشتر میذارن مثل هیتلر و استالین، یا نه نظم بیشتر میذارن، آشوب رو کم میکنن، زیبایی و محبت و صلح و ظرفیت بیشتر برای رشد توی محیطشون میذارن. حالا هم هیتلر و استالین نمیخواد باشن، اون کسی که در محیط نزدیکش، خانواده، شریک عاطفی، دوستاش، همکاراش زخم و فرسودگی و بی‌نظمی و اینها میذاره، این یه جور یادگاری داره در این دنیا میذاره. آدمی که نظم و قشنگی و زیبایی و محبت و صلح و اینا میذاره در محیط یک اثر دیگری داره. معلمی که دهها دانش آموز به مسیر سالم هدایت کرده، پرستاری که بحرانها رو آروم کرده، هنرمندی که جهان رو قابل تحمل تر کرده. اینا پروژه هاشون مشابه هم نیست. نمیگیم همه باید معلم بشن، همه دانشمند بشن. جهان نیاز داره به تنوع پروژه های مهم بودن. نوازنده درام تا مغازه‌دار منصف، تا پژوهشگر فیزیک، تا مربی مهد کودک. اما سوال مشترکی که از سطح بالاتر میتونیم بپرسیم درباره همه این سبک‌های مهم بودن اینه که این سبک زندگی شما، این پروژه مهم بودن شما در نهایت تو کدوم جبهه وایساده؟ در جبهه افزایش آنتروپی وایساده، آشوب و نفرت و تخریب رو زیاد کرده، یا در جبهه مقاومت در برابر آنتروپی وایساده، رشد و پیوند و فهم و زیبایی رو زیاد کرده؟ این نگاه خوبیه به خاطر اینکه اولا شغل محور نیست. شما هر شغلی داشته باشی میتونی آنتروپی رو ببری بالا، میتونی بیاری پایین. دو اینکه به باورهای ماورایی و متافیزیکی نیازی نداره. لازم نیست شما به جهان متعالی معتقد باشی که این قانون آنتروپی رو باهاش موافق باشی. این قانون دنیاست، دنیا اینطوری کار میکنه، این قانون فیزیک، قانون پایه‌ای فیزیک دنیاست. بعدش هم این که با فرمول سازی مخالفه. نمیگه همه باید مثل این قدیس بشن، مثل اون ورزشکار بشن، مثل این دانشمند بشن، همه باید متدین بشن، همه باید این کارو بکنن. میگه نه، اصلا از این حرفا نمیزنه. میگه شما هر کاری بخوای بکنی، هر چیزی که بهت معنا میده به زندگیت، یه کاری میکنه که مهم بشه، اوکیه، میتونی بکنی. فقط ببین اثری که روی آنتروپی داره میذاره چیه. معیار اونه، شابلون اونه. اینم به نظرم خیلی حرف جالب و راحت فهمی آمد راستش. خیلی سفر جالبی شد این کتاب. از یه لحظه ساده دیدن خودمون مثلا تو ویترین مغازه شروع شد، کشف این که این آدم بودن که همزمانی که از جمع هستیم ولی یک کس خاصی توی این جمع هستیم، پس در واقع یعنی اهمیت داریم، باید اهمیت داشته باشیم. از اینجا شروع شد. بعد دیدیم که آره ریشش در زیست شناسیه، ولی ما فقط قانع به این معنای زیست شناختیش نیستیم، میخوایم نشون بدیم که حق داریم که برای خودمون این همه مهم باشیم. بعد دیدیم این یه غریزه مهم بودنه. کتاب پیشنهاد کرد که سرکوبش نکنیم، فرار ازش نکنیم، نقشش رو بشناسیم، شناسایی کنیم، ببینیم که آیا مهم هستی یا نیستی رو ما چطوری میشنویم، چون هر کدوم ممکنه متفاوت بشنویم، متفاوت درک بکنیم. و بعد گفتش که
برای اینکه کلاً یک معیاری داشته باشیم که کاری که داریم میکنیم خوبه یا بده، ببینیم که این پروژه‌ای که داریم برای مهم بودنمون این داره نظم رو در جهان بیشتر میکنه یا آشوب داره زیاد میکنه. در جبهه آنتروپی داره در جهان چی کار میکنه. یک قضاوت بزرگ درباره کل زندگی نیست، یک سوال کوچک تکرار شونده است. هر روز میشه پرسید، در جاهای مختلف نگاهمون رو برمیگرده نویسنده به خودمون که میگه خودتون نگاه کنین، یک گوشه از زندگی رو نگاه کنین، یک عادت کوچکی رو، یک رابطه‌ای رو، یک چتی رو که توی گروه با دوستات داری میکنی رو نگاه کن. ببین در این نقطه ای که هستی، این جایی که وجود داری، این رفتارتو داری انجام میدی، نتیجهش چیه؟ تنش بیشتره، آشوب بیشتره، سردرگمی و بی‌نظمی بیشتره، یا داری به این دنیا یک کمی وضوح، یک کمی آرامش، یک کمی همدلی، یک کمی نظم اضافه میکنی؟ این خطکش آنتروپی بدون اینکه لازم باشه به کل زندگی باهاش نگاه بکنی، همین گوشه زندگی رو باهاش نگاه کردن برای من یکی از یادگاری‌های خیلی تازه و به نظرم مفید این کتاب بود. خود کتاب طبعا خیلی مفصل تره، خیلی پر جزئیات تره، خیلی کامل تره، خیلی زاویه مهم داره که ما اصلا واردش نشدیم. یه چیزی داره که اصلا ما سمتش نرفتیم، شاید مهمترین زاویهش برای آینده باشه. جاناتان هایت توی اون پشت جلدی که واسه کتاب نوشته رو همینش تاکید میکنه، نسبت این داستان با تکنولوژی. میگه که هرچی تکنولوژی پیوندهای ما رو سست‌تر میکنه، کاری میکنه به همدیگه نیاز نداشته باشیم، این بحران مهم بودن بدتر و بدتر میشه. اون رو و خیلی حرفای دیگر رو دیگه ما وارد نشدیم اینجا، فقط یک مزه از این کتاب به شما دادیم. امیدوارم که پسندیده باشید. چیزی که شنیدیم اپیزود 117 پادکست بی پلاس بود، معرفی کتابی به نام The Mattering Instinct: How Our Deepest Longing Drives Us and Divides Us، نوشته خانم ربکا گولدستین. غریزه مهم بودن، فکر میکنم خیلی ترجمه روانی نیست ولی چیزی که به ذهن ما آمد. امیدوارم همونقدری که برای ما جالب بود کتاب برای شما هم بوده باشه. این اپیزود رو من علی بندری، عباس سیدین و امید صدیق فرد درست کردیم. ویدیوش رو هم حمیدرضا فرخ سرشت ساخته. دم شما گرم که دیدین، دم شما گرم که شنیدین، دم شما گرم که پشتیبانی میکنین، چه از سایت بی پلاس صفحه پشتیبانی، چه با سوپر تانکس و ممبرشیپ و این چیزها در یوتیوب. تا اپیزود بعدی و کتاب بعدی مواظب خودتون باشین.